می سال 1999 دختری 14 ساله به مرکز اداره پلیس هنگ کنگ مراجعه میکنه. پلیس اون زمان این دختر رو به خاطر اینکه ایش همراه پدر و مادر دوست و آشنای کنارش نبوده راه میده و اجازه میده که روی صندلی بشینه و با پلیس ها صحبت بکنه. خیلی نمیخواستن جدیش بگیرن اما به خاطر ظاهر آشفتش بهش این اجازه رو میدن تا صحبت بکنه. تا اون زمان پلیس ها فکرشو نمیکردن که این دختر بچه 14 ساله قراره یک راز بزرگ از یک جنایت وحشتناک از آدم‌های وحشتناک‌تری رو فاش بکنه. هی چطورید بچه‌ها، چه خبر، چیکارو می‌کنید؟ خوش اومدیم به قسمت دیگه از پرونده‌های جنایی با سوگند. امروز قراره بریم سراغ داستان و کیس معروف هلوکیتی که شماهایی که علاقه‌مندین به داستان‌ها و ماجراهای جنایی و دارک و ترسناک و هولناک احتمالاً اسمش رو شنیده باشین. این پرونده یکی از پرونده‌هایی بودش که بر مدت خیلی زیادی توی لیست اون داستانایی بودش که می‌خواستم براتون تعریف کنم ولی نمی‌دونم چرا هر بار هی عقب می‌افتاد. خلاصه امروز اومدم سراغ این داستان، ولی قبل از اینکه بریم و ماجرا رو براتون تعریف کنم ازتون می‌خوام که اگه هنوز عضو چنل سویان فود و یا پیج اینستاگرام من نشدین همین الان عضو بشین تا اینطوری به من کلی دلگرمی و انگیزه هم بدین. بریم سراغ داستان که خیلی مفصله. اوکی آقا، همونطور که بهتون گفتم توی می 1999 بود که یک دختر 14 ساله میره مرکز پلیس و به پلیسا میگه که من میخوام یه چیز رو اعتراف بکنم، باید این رو بهتون بگم چون حس میکنم که تسخیر شدم توسط یک روحی و اوضاعم خیلی خرابه، اصلا دست از سر من بر نمیداره، دور خود به حرفای من گوش کنید. پلیس هم اول جدیش نمیگیرن ولی یه نگاه بهش میندازن میبینن این دختر خیلی آشفته است، هیچ کسی هم همراهش نیست. بذاریم حداقل برای اینکه خالی بشه، خیال این بچه جمع بشه، بشینه روی این صندلی یه چیزایی تعریف کنه، ما هم میشنویم، اشکال نداره. پلیس هنگ کنگ وقتی اون زمان به دختر اجازه داد که اعترافاتش رو بشنوه هنوز فکرشو نمی‌کرد که واقعا در پی این صحبت‌ها اعتراف‌ها قرار راز یک جنایت بسیار بسیار عجیب غریب و ترسناک فاش بشه. اون دختر 14 ساله که هیچ جایی اسمی، عکسی و تصویری ازش تا به امروز منتشر نشده میشینه جلوی یکی از مامورهای پلیس و میگه که من حس میکنم تسخیر شدم توسط روح یک دختر جوون دیگه‌ای که هر شب میاد به خوابم کابوس من دارم میبینم و بسیار بسیار اذیت دارم میشم. من تنها راهیم که از شر این ماجرا خلاص بشم فکر کردم این باشه که بیام اینجا و براتون ماجرا رو تعریف بکنم. ولی خب از اونجایی که قطعاً پلیس ماجراهای پارانورمال و ماورا و طبیعه اتفاقات اینجوری روح و جن و جنگیری رو قرار نیست پیگیری بکنه، از دختر میپرسه چرا اصلا فکر میکنی که همچین آدمی تو رو تسخیر کرده، چرا همچین دختری اومده سراغ تو. و اونجا بود که این دختر بچه 14 ساله اعتراف میکنه که برای یک ماه توی شکنجه دادن یک زن جوون هلوهاش 20 تا 25 ساله با چند تا از دوستای دیگهش شریک بوده. اون اضافه میکنه که حالا حس میکنه روح همون دختری که بر اثر شکنجه ها قربانی شده و مرده الان اومده سراغش و باعث شده که همچین حسی داشته باشه، هر شب کابوس ببینه و اون رو تسخیر کرده. این دختر هیچ جای اسمی، نشونه‌ای و عکسی ازش منتشر نشده و تمام گفته‌ها بیشتر بر اساس اعترافات همین دختر 14 ساله است که به پلیس‌ها گزارش داده. اون زمانی که مرتکب جرم میشه 13 ساله بوده و تازگی وارد سن 14 سالگی شده. یعنی فکر کن یه دختر بچه تقریبا 13 14 ساله همچین جریانی رو که در ادامه براتون تعریف می‌کنم به صورت خیلی واضح دیده و تجربه کرده، اونم برای یک ماه تمام شب و روز. این دختر 14 ساله توی یک واحد آپارتمانی با یک اکیپی زندگی میکرده که همه به جز خودش مردهایی بودن توی سنای رنج 20 تا 30 و ازش خیلی سنشون بیشتر بوده. این نکته هم باید بهتون بگم که اون مردهایی که با این دختر زندگی میکردن به عنوان رفیقاش بودن و یکیشون هم دوست پسر خود این دختر 14 ساله بوده، از اعضای مافیای خطرناک هنگ کنگ بودن. در واقع اینطوری بهتون میگم، وقتی که این دختر 13 سالش بوده یه دوست پسر داشته که عضو مافیا بوده و 34 سالش بوده. خیلی آدمای خطرناکی ان. این یک گروهی ان که اعتقاد ندارن به خدا و کارهای خیلی عجیب غریب و خیلی ترسناکی انجام میدن. طوری که اگه راجبشون بدونید اصلا تمایل ندارین از 100 کیلومتری این آدما هم رد بشین، چه برسه به اینکه توی سن 13 سالگی باهاشون توی یک خونه هم خونه بشید.
حالا اصلا برگردیم سراغ اول داستان و بگم که این شکنجه، این قربانی، این قتل و جنایت اصلا سر چی شروع شده؟ برای چه کسی اتفاق افتاده؟ ماجرا دقیقاً چی بوده؟ قربانی شخصی به اسم فن من لی، دختر 23 ساله اهل هنگ کنگ که زندگی سختی رو داشته و عضو کلوبای شبونه هنگ کنگ بوده و اونجا سرویس دهی می‌کرده. شاید منظورم از سرویس دهی اینطوری برداشت کنین که گارسون یکی از کلوبای شبانه بوده، ولی بعد بهتون میگم که متاسفانه فنمن یکی از روسپی‌هایی بوده که توی یکی از کلوبای شبانه به عنوان کارگر جنسی فعالیت می‌کرده. راجب خود فنمن هم بهتون میگم زندگی سختی داشته، پدر و مادرش اون رو ترک کردن، حالا نمیدونم به خاطر شرایط مالیشون بوده نتونستن نگهداریش بکنن یا اصلا این بچه به عنوان بچه ناخواسته بوده، در هر حال اون رو گذاشتن توی خیابون و رفتن و فنمن توی یتیم خونه بزرگ شده. طبق قوانینی هم که یتیم خونه داره تا سن 16 سالگی بیشتر نمیتونید اونجا بمونید و بعد از اون بچه ها رو از سن 16 سالگی به بعد میفرستن بیرون تا خودشون از پس زندگیشون بر بیان. یک بچه 16 ساله بدون هیچ پشتوانه، هیچ درآمدی، هیچ شغلی، هیچ تجربه، حالا دیگه مجبور از یتیم خونه هم بره بیرون. فنمن تنها راهی که تونست از یتیم خونه خودش رو زنده اون بیرون نگه داره همین بودش که به شغل روسبیگری ادامه بده و فهمید که میتونه با دزدی های کوچیک، پول دروردن از راه تنفروشی زندگیش رو بگذرونه. به مواد مخدر هم یک تایمی اعتیاد پیدا میکنه و زندگیش کلن زندگی نرمال و آسونی نبوده، اما به نظرم حقش نبوده که در ادامه همچین بلایی سر این دختر بیاد. من خیلی تحقیق کردم، یه جایی گفته شد تو بعضی از منابع که فنمن یک پسر هم داشته، یه جایی نوشته شدن از همسر سابقش، اما هیچ جایی اسمی از همسرش و بعدها از آدمی که بیا دنبال همچین دختری بگرده درج نشده. برای همین من حس میکنم توی منابع دیگه ای که گفته شدن این پسر بچه از یکی از مشتری های خود فنمن بوده و بچه در واقع نامشروع یکی از همین روابطش بوده، این یه ذره منطقی تر میاد. خلاصه زمانی که فنمن 23 ساله 24 ساله بوده، پسرش هم 2 ساله بوده، یعنی تقریبا اوایل 20 سالگیش باردار میشه و یک پسر هم به دنیا میاره. فنمن اوایل 21 سالگیش توی کلوپی مشغول به کار میشه، همون کلوپی که این اتفاق هم براش میفته. خیلی فکر میکنم شغل بهتریه از شغلی که کنار خیابون وایسه، امنیتش بیشتره، به تبع مشتریاش آدمهای درستترین و همه اینا باعث میشدش که اون کار رو دوست داشته باشه و تصمیم داشتش که همونجا ادامه بده. پول خوبی هم به دست میآورد، همونجا کار میکرد، هم مشتریای خیلی زیادی داشت و در نهایت یه رئیسی هم بالا سرش با این حال بوده که بهش امر و نهی بکنه. زندگیش مثل همیشه داشته میگذشته تا اینکه تصمیم میگیره یه خطا بکنه، یه خطایی که به قیمت جونش تموم میشه. فنمن به واسطه شغلش با آدمای زیادی در ارتباط بوده، اون این رو خوب میدونست که اعضای گروه مافیایی خطرناکی که براتون تعریف کردم به اون کلاب سر میزنن و یکی از مشتریاش هم اتفاقا یکی از اعضای همون گروه خطرناک مافیایی بوده. فنمن یک اشتباه بزرگ مرتکب میشه که تاوانش رو بعدها با جونش میده. یک شب مثل شبهای معمولی دیگه یک مشتری میاد براش و این یکی از اعضای همون گروه مافیایی بوده، اسم طرف هم بوده چان مین لانگ. فنمن تصمیم گرفت که کیف پول این آدم رو بدزده، چون دیده بود که وقتی که این دو نفر با هم تنها بودن توی کیف پولش دوروبر 4000 دلار هنگ کنگ پول نقد هستش. کیف رو میدزده و به روی خودش هم نمیاره. فن لانگ حالا که فهمیده بود که کار فنمنه و کیف پولش رو دزدیده، عصبانی میشه، برمیگرده به همون کلاب و بهش میگه که هم پول منو پس میدی، همین که 10,000 دلار دیگه به خاطر اینکه جرأت کردی با یکی از اعضای خطرناک گروه مافیایی هنگ کنگ در بیفتی ازش دزدی بکنی، به عنوان غرامت بعد به من برگردونی. فنمن همون لحظه 4,000 دلار رو برمیگردونه، اما بهش میگه که اون 10,000 تا واقعا باید به من زمان بدی، من فهمیدم نباید این کارو میکردم، منو ببخش، اما
اون 10,000 تا رو من ندارم الان بدم و صبر کنی. منلاک هم که یک آدم وحشی و خطرناک بوده، تصمیم میگیره جور دیگه با فنمن تصفیه کنه. اون هم چون میترسید نتونه دیگه به پولش دسترسی پیدا کنه، هم ممکنه فنمن از اونجا فرار بکنه، به دوتا از دوستاش زنگ زد و بهشون گفتش که تصمیم دارن فنمن رو بدزدن و با خودشون به خونش ببرن. فنمن توی مسیر خونش بوده، کنار خیابون یک ماشینی براش بوق میزنه. اول فکر میکرد که یک مشتریه، میخواست سوار ماشین بشه، اما بعد به یاد منلاک میافته و حس میکنه که شاید از رفیقای اون، شک میکنه سوار نمیشه. همینجا میخواست پا به فرار بذاره که دوتا مرد از ماشین میان بیرون و به زور اون رو میکنن تو ماشین و با خودشون میبرن به یک ساختمون مخروبه و بدون هیچ مبل و وسیله و یک حالت غیر مسکونی و اونجا زندانی میکنن. پلن منلاک این بودش که مبلغی که فنمن بهشون بدهکار بوده در ازای خدماتی که قراره به خودش و دوستاش بده باهاش به این شکل تسویه بکنه. شب اولی که فنمن توی آپارتمان بود، 3 نفر مرد توی خونه بودن و هر 3 تا تصمیم گرفتن که تا خود صبح به فنمن تعرض بکنن. این اطلاعات همون اطلاعاتیه که از زبان اون دختر 14 ساله که دوست دختر منلاک هم بوده به پلیس ها داده شده. از اون طرف من حس میکنم این اطلاعات موثق‌ترین منبعه، به خاطر اینکه این مردهایی نبودن که بترسن از کسی در ازای کاری که میکنن، کار اشتباهی که میکنن، برای کسی توضیح بدن و بخوان خودشون رو توجیه بکنن. برای همین حرفای این دختر 14 ساله خیلی سندیت داره. قبل از اینکه حالا وارد جزئیات بشم، این قسمت بهتون یه هشدار بدم که تعریف کردن این بخش از ماجرا ممکنه برای بعضی خوشایند نباشه. اگه دوست ندارین بشنوین، یه چند ثانیه‌ای رو ویدیو رو بزنید جلوتر تا از این بحث رد بشیم. اینو من خیلی دوستانه هشدار دادم چون شاید خیلی دوست نداشته باشن بدونن دقیقاً برای فنمن چه اتفاقی افتاده. روزهای اول این ماجرا فقط به تعرض ختم می‌شد، ولی از یه جای به بعد مردها تصمیم گرفتن یه ذره ماجرا رو بر خودشون هیجان انگیز بکنن. دست و پاشو می‌بستن، با جسمای تیز مثل فلز، ابزارهای آشپزخونه و هر چیز تیز و حالت شکنجه طور دیگه با بدنش ضربه و صدمه می‌زدن و در ازاش به فرمانم می‌گفتن که باید وقتی که ما این کارا رو باهات می‌کنیم تو بخندی و بگی که خوشم میاد. اگرم نمی‌گفت یا نمیتونست بخنده، ناراحت میشد، گریه میکرد یا سکوت میکرد، بدتر شکنجش میکردن. یه مدت که میگذره فنمن متاسفانه توانایی هاش رو از دست میده، یعنی کلا چیزی براش نمیمونه. از لحاظ جنسی هیچ جذابیتی دیگه بر مردها هم نداشته. بر همه تصمیم میگیرن دیگه از اینجای ماجرا به بعد باش جور دیگه ای رفتار بکنن. همطور که بهتون گفتم تمام تواناییش از دست داده بود و برای این مردها دیگه جذابیتی نداشت. برای همین ازش به عنوان کیسه بوکس خودشون استفاده میکردن. گاهی روش پلاستیک و فلز دوب میکردن روی بدنش. کف پاشو کاملا سوزونده بودن که نتونه راه بره و فرار بکنه. و از طرفی در حالی که فرمن توی اتاق دیگه داشته جون میداده، مردها توی اتاق دیگه داشتن ویدیو گیم بازی میکردن. بهش آب و غذا نمیدادن و مجبورش میکردن مدفوع و ادرار خودش رو بخوره. اگر هم اونقدر ضعیف بود نمیتونست اون رو ببلعه، یا اوغ میزد بالا میآورد و اونها بیشتر از قبل کتکش میزدن. تقریبا 1 ماه میگذره از این ماجرا و یه روز این 3 تا مرد، یعنی دوست پسر اون دختر 14 ساله به همراه 2 تا دوستاش، 4 نفر تصمیم میگیرن برای خریدن خوراکی به بیرون خونه برن. فنمن رو میذارن توی حموم، در قفل میکنن، در بیرون خونه رو قفل میکنن و برای 4 ساعت 5 ساعت خونه رو کاملا خالی میذارن و میرن بیرون. وقتی که برمیگردن همون دختر 14 ساله به همون میره و متوجه میشه که فنمن مرده. من عکسش رو دیدم توی اینترنت، خیلی اتفاقی دنبالش نبودم، ولی هشدار میدم بهتون که اگر شما میخواین بعدها خودتون راجع به این پرونده تحقیق بکنید، عکسش رو نبینین، چون چیزی نیستش که من دیگه هیچ وقت بتونم از ذهنم پاکش بکنم. توی همون وان همون یه حالتی بودش که انگار تمام بدنش یه چیزی شبیه ماده زرد رنگ، نارنجی رنگ ازش خارج شده بود و خیلی ترسناک و عجیب غریب بود. پس اینو یه هشدار بهتون بدم که اگه خودتون میخواییم بعدن راجع به این ماجرا سرچ بکنید، عکساش رو نبینید، اصلا پیشنهاد نمیشه. مردها دست و پاشون رو گم میکنن بعد از اینکه متوجه میشن فنمن واقعا مرده. نمیدونم تو مغز پوکشون چی میگذشته و فکر میکردن تا کی میتونن با فنمن اینجوری تسویه بکنن، اما بعد از اینکه متوجه میشن فنمن مرده خیلی شوکه میشن.
اونا تمام شب رو برای پیدا کردن یک راه حل که چطوری از جسد این دختره خلاص بشن میگذرونن، یعنی جسد هنوز تو خونه بوده و تمام شب اینا بیدار بودن و داشتن فکر میکردن به این که چطوری از شر این جسد خلاص بشن. فردا صبح میشه و منلاک، همون مرد 34 ساله، میگه من یک ایده خیلی خیلی خوب اومد به ذهنم، بیاین همین کارو بکنیم. اینجوری کسی نمیتونه تمام مدارکو بذاره کنار هم، اصلا مدارکی جمع نمیشه و همه چیم بین خودمونه، همه هم که شریکیم، پس همه هم دهنمون قرصه، بیاین این ایده که من میدم و انجام بدیم. حالا ایدهش چی بوده؟ میگفته بهترین حالت اینه که جسد تیکه تیکه بشه و از خونه بره بیرون. ما که نمیتونیم یک جسد دختر 20 ساله رو همینطوری در آپارتمان ببریم و یه جا پرت بکنیم. بهترین کار اینه که توی همون حموم تیکه تیکش بکنیم و بعد روی شعله گاز برای اینکه استخون از گوش جدا بکنیم جسد رو بپزیم. آره دیوونه کننده است، ولی این کار انجام دادن. خود منلاک توی همون با چاقوی قصابی بدن رو تیکه تیکه میکنه و تیکه ها رو روی شعله گاز توی همون خونه میپزه. گوشت از استخون جدا میشه، گوشت رو میندازن جلوی سگا یا باشغالا به مرور میندازن بیرون، کسی هم شک نمیکنه، بویی هم توی خونه نمیپیچه، استخونا رو هم پود میکنن و خاکسترش رو توی خرابه ها پخش میکنن. تمام این کار رو انجام میدن اما یه قسمتی از بدن رو نمیتونن با این حرکت نابود بکنن و اون هم جمجمه است. برای اینکه از شر جمجمه هم خلاص بشن، بعد از اینکه اون رو پختن، تصمیم میگیرن توی یکی از عروسک های هلو کیتی همون دختر 14 ساله، ببین اینقدر کوچولو بوده که عروسک بازی میکرده هنوز، توی یکی از عروسک های پری دریایی هلو کیتی اون دختر 14 ساله به جای کله عروسک کله فنمن بیچاره رو جاگذاری کردن. اگر تا الانم دنبال این بودین که بفهمین چرا اسم ماجرا شده هلو کیتی ولی هیچ جای قصه راجع به هلو کیتی صحبت نشده، دقیقا همین قسمتشه که این اسم بهش اختصاص داده شده. همون عروسک بعد هم میشه حجتی به حرفای اون دختر 14 ساله. یه سری منابع میگن در حالی که داشته دست و پای فنمن روی اجاق گاز توی یه دونه مقابلمه خیلی بزرگ پخته میشده، همون مردا داشتن تو شعله بغلی بر خودشون نودل میزدن. البته جای دیگه هم یه جور دیگه گفته شده که از همون قابلمه‌ای که برای پختن جسد استفاده کردن، بعدن خود مردا توش غذا پختن. این دختر 14 ساله تمام اعترافاتش رو لحظه به لحظه به پلیس ارائه میده و تمام جزئیات رو در اختیارشون میذاره. وقتی هم که پلیسا به اون واحد آپارتمانی میرن، در رو باز میکنن، میبینن بله، یه ذره خیلی عجیب غریبه، فقط به خاطر اینکه قشنگ معلومه که خونه یک دختر 13-14 ساله است، چون کل خونه هلوکیتیه، یا عالم عروسک های هلوکیتی هستش. و میرن باز میکنن همون عروسک رو، میبینن بله، جمجمه فنمن هم توی همون عروسکه. از اون طرف اعضای مافیایی رو دستگیر میکنن و اعترافات اونها رو هم میشنون. اونا میگن که فنمن به اعتیاد دوچار بوده و اووردوز میکنه اونجا، ما هم از اونجایی که فکر میکردیم جسد برمون شر میشه این کارو کردیم. هیچ ردی هم از شکنجه دادن نبوده، برای همین منکر همه چی میشن. از اونجایی که قسمت شکنجه دادن فنمن توی دادگاه نتونست اثبات بشه چون جسدی در کار نبود و فقط اعترافات دختر 14 ساله بود، برای این سه مرد حکم حبس ابد بدون آزادی مشروع برای 20 سال در نظر گرفته شد. خیلی از مشاوره ها اومدن باشون صحبت کنن ببینن این آدم ها دچار یه حالت جنون دیوونگی اینا هستن یا نه، ولی فهمیدن نه، اینا در کمال صحت و سلامت عقلی دست به همچین کاری زدن. قطعا دیوونه هستن ولی از لحاظ تئوری خیلی با اون چیزی که انتظار داری از یه دیوونه نه، با اینا فرق داره، اینا میدونستن و این کارو کردن. و اون دختره که 14 ساله هم به خاطر اینکه با پلیس همکاری کرد هیچ حکمی دریافت نکرد و همون موقع آزاد شد. به نظر منم اون یک ماه شب و روز دیدن شکنجه دادن یک دختر دیگه توی خونه خودت براش مثل یک زندان بوده و هیچ خبر جدیدی هم ازش نیستش. میگم اسمش هم هیچ جایی درش نشده و منم نمیدونم که الان در حال حاضر زندگیش به چه شکله. توی اون محل و محدوده خیلی حس میکردن که شاید روح اون دختر، خیلی اعتقاداتشون اینجوریه کلا هنگ کنگیه که روحی که در عذابه توی همین دنیا میمونه و سرگردانه. خیلی مردم فکر کردن که روح فنمن هنوز اون اطراف میچرخه و بر همین ساکن نمیشدن تو اون محدوده یا نزدیک به اون و حتی کسایی که تو اون ساختمون هم بودن
کم کم از اونجا رفتن. در نهایت توی سال 2013 یه نفر تصمیم میگیره اون ساختمون رو خراب بکنه، یه هتل بسازه که کلن محدوده و محله هم دوباره به روال قبلیش برگرده بعد از این همه سال. اما نکته عجیب غریب ترش اینه کسایی که اصلا ماجرای فنمن رو نمیدونستن و به اون هتل یا ساختمانهای اطرافش میرفتن برای زندگی کردن، میگفتن که ما روح یک دختر رو میبینیم که ناله میکنه و صدای جیغی هستش که شبها میشنویم. انقدر این شایعه زیاد شد و انقدر به پلیس گزارش دادن که در نهایت توی سال 2019 اون محله و اون ساختمان و اون اطراف و پلیس ها با دستور قانونی بستن. پسر فنمن هم که اون زمان بهتون گفتم هاستل رابطه نامشروعش با یکی از مشتریاش بوده، گفته شده که الان توی سنگاپور در حال درس خوندنه و هیچ خاطره هم از مادرش به یادش نیست، چرا که وقتی که این اتفاق میفته فقط 2 سالش بوده. خلاصه که روح این دختره که بیچاره برای همیشه به نظرم توی هنگ کنگ سرگردون موند. خیلی داستان ترسناک و هولناک و عجیب غریبی داره، مخصوصا اگه برین عکساشو ببینید که اصلا پیشنهاد نمی‌کنم این کار بکنید اصلا. خلاصه که امیدوارم از این پرونده هم استفاده کرده باشین. نظرتون رو راجع به این داستان برای من توی کامنت ها بنویسین. من چند تا دیگه ویدیو هم دارم، دوست دارید میتونید به اونها هم سر بزنید. میدونید که خیلی دوستتون دارم و تا پرونده های بعدی همتون رو به خدای بزرگ میسپارم. خدافظ.